حسرتی جلوه آن ماه تمامی دارم، حسرتی جلوه آن ماه تمامی دارم. دست بر سینه نظر بر لب بامی دارم، دست بر سینه نظر بر لب بامی دارم. حسن می گفت که شام نپذیرد سحرم، حسن می گفت که شام نپذیرد سحرم. عشق می گفت تب و تاب دوام دارم، عشق می گفت تب و تاب دوام دارم. نه به امروز اسیرم، نه به فردا، نه به دوش. نه به امروز اسیرم، نه به فردا، نه به دوش. نه نشیبی، نه فرازی، نه مقامی دارم. بادۂ رازم و پیمانه گساری جویم، بادۂ رازم و پیمانه گساری جویم. در خرابات مغان گردش جامی دارم، در خرابات مغان گردش جامی دارم. شوریده نوایم مگذر، مرغی لاحتم از دوست پیام دارم. پرده برگیرم و در پرده سخن میگویم، پرده برگیرم و در پرده سخن میگویم.
خود را به نیام دارم، تیغ خون ریزم و خود را به نیام دارم، تیغ خون ریزم و خود